چیزی که الان دارین میبینید صحنه‌ای از یه فیلم علمی تخیلی هالیوودی نیست. اینجا تهرانه، بیمارستان امام خمینی. میشه گفت که یه دکتر پشت این کنسول نشسته و داره با تمرکز بالا یه سری دستا رو تکون میده. اما سوال اصلی اینه: مریض کجاست؟ توی اتاق بغلی یا طبقه بالا؟ جواب اینه: هیچ کدوم. باورتون میشه اگه بگم بیمار دقیقاً 500 کیلومتر اونورتره، توی یه شهر دیگه روی تخت عمل بیهوشه. یعنی تیغ جراحی داره 500 کیلومتر دورتر بدن اونو میبره، در حالی که جراح اصلاً اونجا حضور فیزیکی نداره. اسم این شاهکار جراحی از راه دوره. نکته ترسناک و خفنش اینه که همه چی به صورت لحظه‌ای یا همون ریل تایم اتفاق میفته. یعنی وقتی دکتر دستش رو میچرخونه، همون لحظه ربات توی اون شهر دور دقیقاً همون حرکت رو روی بدن بیمار پیاده میکنه، بدون حتی 1 ثانیه تأخیر. انگار که دستای دکتر اونقدر دراز شده که رسیده به یه استان دیگه. شاید با خودتون بگید خب دمشون گرم، حتما باز هم آمریکایی‌ها یه دستگاه عجیب و غریب ساختن دیگه. ولی صبر کنید، شوک اصلی ماجرا دقیقاً همینجاست. این دستگاهی که دارید میبینید نه تنها آمریکایی نیست، بلکه اومده تا امپراتوری 3 میلیون دلاری آمریکا رو به چالش بکشه. اما اصلا چی شد که سر و کله این رقیب قدرتمند پیدا شد؟ داستان از جای شروع میشه که آمریکا فکر میکرد که صاحب کل دنیاست از نظر این تکنولوژی. بذارید با غول مرحله آخر آشناتون کنم. اسمش داوینچیه، محصول تر و تمیز و لوکس شرکت آمریکایی به اسم اینتیوتیو سرجیکال یا همون جراحی شهودی. این ربات شوخی بردار نیست دوست من. برای تقریباً 20 سال پادشاهی بی‌رقیب اتاق‌های عمل توی کل دنیا بوده. برای مثال مثل گوشی آیفون دنیای پزشکی میمونه. همونقدر با کیفیت، همونقدر گرون و البته همونقدر مغرور. حالا چرا میگم مغرور؟ چون برای داشتن یکی از این خوش‌تیپ‌های آمریکایی باید عددی رو پرداخت کنی که دود از کلتون بلند میکنه. اونم 3 میلیون دلار. با ماشین حساب امروز میشه چیزی حدود 180 میلیارد تومان. اونم فقط برای خرید خود دستگاه. هزینه‌های سرویس و وسایل مصرفیش بماند که خودش چای نفته. آمریکا با این ربات یه امپراتوری ترسناک راه انداخته بود. قانونش هم ساده بود. تکنولوژی مال منه. قیمت رو تعیین میکنم و هیچ کس دیگه‌ای هم حق نداره وارد این بازی بشه. عملاً یه دیوار بتونی بلند دور این فناوری کشیده بودن و به دنیا میگفتن شما فقط خریدارید، نه سازنده. تصورشون این بود که ساختن چنین سیستمی اونقدر پیچیده است که هیچ کس، تأکید میکنم هیچ کس، نمیتونه کپیش کنه. مخصوصاً کشورهایی که زیر شدیدترین تحریم‌های تکنولوژی هستن. حتی نباید خوابشو ببینن. آمریکا روی تخت پادشاهی نشسته بود و پول پارو میکرد. ولی یه اشتباه محاسباتی بزرگ داشت. اونا خبر نداشتن که درست همون موقع توی یکی از زیرزمین‌های تهران یه تیم جوان داشتن نقشه یک کودتای علمی رو میکشیدن. برای اینکه بفهمیم این جسارت از کجا اومد، باید زمان رو به عقب برگردونیم. دقیقاً به 16 سال پیش. زمانی که هنوز خبری از هوش مصنوعی و این همه تکنولوژی نبود. توی راهروهای دانشگاه صنعتی شریف یه اتفاق مهم داشت میافتاد. دکتر فرزام فرهمند و یه تیم نخبگان دور هم جمع شدن و یه جمله رو روی وایت بورد نوشتن. اونم این بود: ما هم میتونیم بسازیمش. اما این فقط یه شعار نبود. یه ارتش 40 تا 50 نفر از بهترین مغزهای مکانیک، برق و کامپیوتر در ایران زندگیشون رو وقف این پروژه کردن. شرایط اصلا شبیه آزمایشگاه لوکس کالیفرنیا نبود. اونا توی اوج تحریم بودن. یعنی حتی برای خریدن قطعات اولیه هم باید 7 خانه رستم رو رد می‌کردن. وقتی آمریکایی‌ها داشتن روی صندلی‌های چرمشون قهوه می‌خوردن و سود سهامشون رو چک می‌کردن، بچه‌های شریف داشتن شبانه روزی کد می‌زدن و قطعه تراشکاری می‌کردن. خیلی‌ها بهشون خندیدن و گفتن آخه مگه میشه با دست خالی با غول 3 میلیون دلاری دنیا رقابت کرد؟ ولی اونا گوششون بده کار نبود. اونا نمی‌خواستن فقط یک کپی چینی بی‌کیفیت بسازن، بلکه هدفشون خلق یه ربات بود که نه تنها کار داوینچی رو انجام بده، بلکه توی بعضی چیزا حتی از اون هم جلو بزنه. ولی بالاخره میشه گفت که بعد هزاران بار شکست و تست دوباره این ربات رو ساختن و میشه گفت که اون روز ربات سینا متولد شد. حالا یه سوال پیش میاد: ربات سینا چه ویژگی‌هایی داره که باعث شده آمریکایی‌ها نگران بشن؟ رازش توی دستای ظریف و عجیبشه که حتی از انگشتای جراح هم دقیق‌تر عمل میکنه. بیاید زوم کنیم روی شاهکار مهندسی این ربات. بازوهای ربات سینا فقط 5 میلیمتر ضخامت داره. یعنی دقیقاً اندازه یه خودکار. توی جراحی‌های باز قدیمی بدن بیمار رو رسما پاره می‌کردن تا به تومور برسن.
که هم دردناک بود و هم دوره نقاهتش طولانی بود. اما سینا فقط با 3-4 تا سوراخ کوچیک وارد بدن میشه و کار رو راحت تموم میکنه. اما جادوی اصلی دقیقاً همینجاست. اونم حذف لرزش دست. ببینید، حتی اگه دست بهترین جراح مغز و اعصاب دنیا هم موقع عمل یکم بلرزه که طبیعیه، ربات سینا همون لرزش کوچیک رو هم توی هوا میقابه، خنثی میکنه و تبدیلش میکنه به یه حرکت صاف و خطکشی شده. این یعنی یه بارش در حد میکرون که هیچ انسانی با دست خالی نمیتونه انجامش بده. عملاً با سینا خطای انسانی به 0 میرسه. حالا حتما پیش خودتون میگید خب این تکنولوژی فضایی با این همه آپشن حتما قیمتش هم سر به فلک میکشه و هیچ بیمارستانی زورش نمیرسه بخردش. ولی دقیقاً همینجاست که تیم ایرانی بزرگترین برگ برندش رو میکنه و بازار جهانی رو به آتیش میکشه. الان گفتم شاید فکر کنید این تکنولوژی گرونه. دقیقاً همینجاست که آمریکا ضربه فنی میشه. ربات داوینچی آمریکا حدود 3 میلیون دلار قیمت داره. اما سینا فقط 1.5 میلیون دلار. یعنی رسما نصف قیمت. یا به زبون بازاریش پول یکی رو بده 2 تا رو ببر. بذارید به ماشین حساب حرف بزنیم. اگه ایران میخواست فقط 10 تا دونه از این ربات‌ها رو از آمریکا بخره، باید 30 میلیون دلار ارز از کشور خارج میکرد و میریخت توی جیب آمریکایی‌ها. اما الان همون 10 تا دستگاه رو میسازیم و 15 میلیارد دلار هم پول تو جیب ملت و بیمارستان‌های خودمون میمونه. این یعنی یه پیروزی اقتصادی تمام عیار. اما یه ترس بزرگ هنوز توی دل خیلی‌ها باقی مونده. اونم اینه: نکنه چون ارزونه، بی کیفیت یا خطرناک باشه. نکنه وسط عمل قاطی کنه و جون آدم رو بگیره. برای اینکه خیال همه راحت بشه، سینا باید وارد ترسناکترین مرحله عمرش میشد. اونم آزمون مرگ و زندگی. خب شوخی که نیست. پای جون آدم وسطه. یه لرزش کوچیک یعنی پایان همه چیز. واسه همین تیم سازنده اول هزاران سال روی مدل‌های مصنوعی و پلاستیکی تمرین کردن تا روند کار دستشون بیاد. اما این کافی نبود. نوبت مرحله بیرحمانه تست حیوانی رسید. ربات سینا باید روی گوسفندها و سگ‌های زنده جراحی‌های سنگین انجام میداد. نفس‌ها توی سینه‌ها حبس بود. اگه حیوان می‌مرد، پروژه همونجا دفن می‌شد. ولی نتیجه شاهکار بود. حیوانات زنده موندن و دوران نقاهت رو خیلی سریعتر از جراحی باز طی کردن. و در نهایت غول مرحله آخر شکست خورد. میشه گفت که اولین جراحی انسانی سینا برای اولین بار توی بیمارستان امام خمینی تهران با موفقیت شکم بیمار رو باز کرد و تومور رو خارج کرد. حالا دیگه سینا فقط یه اختراع نبود. یه جراحی واقعی با مجوزهای رسمی سختگیرانه پزشکی بود. و حتی بعد از خبر این موفقیت مثل بمب صدا کرد و از مرزهای ایران رد شد. میشه گفت که این خبر اونقدر دور رفت که یه مشتری پراپا قرص از شرق آسیا با چمدون‌های پر از دلار دم کارخونه این اختراع ایرانی ثبت شد. به نظرتون کدوم کشور بود؟ قراره با هم اولین قرارداد سنگین ربات سینا رو ببینیم. خب اون مشتری مرموز کی بود؟ اونم کشور اندونزی. اما صبر کنید. فکر نکنید اومدن یه دونه بخرن ببرن تست کنن و ببینن چی میشه. نه، اینطور نیست. صحبت از یه قرارداد سنگین و تاریخیه. اونم سفارش قطعی 12 دستگاه ربات جراح سینا. این یعنی چی؟ یعنی ورود میلیون‌ها دلار ارز به کشور. اونم نه با فروش نفت خام، بلکه با فروش دانش و تکنولوژی. بعدش جراحای اندونزی که همیشه برای یادگیری تکنولوژی جدید میرفتن آمریکا و اروپا، حالا اومده بودن تهران. میشه گفت که توی کلاس‌های آموزشی مهندسای ایرانی پای تخت وایساده بودن و به جراحای خارجی یاد میدادن که چطور باید با این غول فلزی کار کنن. اینجا دیگه بحث پول نیست، بحث اعتماده. دولت اندونزی با خریدن این 12 تا ربات عملاً جون شهرونداش رو سپرده بود دست نبوغ ایرانی. این مهر تایید دهن تمام منتقدها رو بست. اما پول و شهرت همه چیز نیست. وسط این همه جشن و قرارداد دکتر فرهمند و تیمش یه دغدغه بزرگ داشتن. یه رویای ناتموم که هنوز محقق نشده بود و خواب رو از چشمشون گرفته بود. به نظرتون اون رویا چی بود؟ این قسمت از ویدیو رو از دست ندید که اشک تو چشمانتون جمع میشه. الان گفتم دکتر فرهمند یه رویای ناتموم داشت. اون رویا پر کردن جیبش با دلار نبود. اون رویا عدالت بود. بیاید رو راست باشیم. عمل جراحی یعنی بدبختی. یعنی شکم پاره میشه. هفته ها باید توی خونه بخوابی. کار و کاسبی رو تعطیل کنی
و هزینه تخت بیمارستان کمر خانواده رو میشکنه. اما ربات سینا این معادله رو به هم زد. به جای پاره کردن شکم، فقط با 3 تا سوراخ 5 میلیمتری، مریض به جای 2 هفته 2 روزه مرخص میشه. این یعنی چی؟ یعنی تخت‌های بیمارستان خالی میمونن برای کسانی که واقعا نیازشون دارن و مریض زودتر برمیگرده سر کار و زندگیش. این یعنی پول واقعی تو جیب مردم. اما شاهکار اصلی جای دیگه است. تصور کنید یه هموطن توی دورافتاده ترین روستای مرزی مریض بشه. تا دیروز باید خونه زندگیش رو میفروخت تا بیاد تهران دنبال جراح خوب. اما حالا با سینا، بهترین جراح فوق تخصص توی بیمارستان‌های تهران، میشینه پشت کنسول و با ربات هزاران کیلومتر اونورتر توی اون روستای محروم عمل رو انجام میده، بدون اینکه دکتر یا مریض یه قدم جابجا بشن. این یعنی عدالت، یعنی جون یه روستانشین با یه پایتخت نشین برابر میشه. میشه گفت که این همون رویایی بود که تیم سازنده براش 16 سال جنگیدن. خب حالا که تکنولوژی هست، صادرات هست، عدالت هم هست، داستان تمومه؟ نه، هنوز یه پرده آخر مونده. اونم اینه که آینده این ربات قراره یه اتفاق عجیب رو رقم بزنه که حتی تصورش هم سخته. یادتونه گفتم قراره یه اتفاق عجیب رو بشنوید؟ اون اتفاق اینه. الان توی کل کره زمین کلاً 2 تا کشور تونستن این ربات رو بسازن و صادرش کنن. اولی آمریکا بود، اونم با داوینچی معروف و گرون قیمتش. و دومی فکر میکنید کیه؟ ژاپن، آلمان یا چین؟ خب معلومه که نه، هیچ کدوم. دومی ایرانه. میشه گفت که بچه‌های دانشگاه شریف توی این رقابت نفسگیر غول‌های تکنولوژی دنیا رو جا گذاشتن. ژاپن با اون همه ربات، آلمان با اون مهندسی دقیقش، هنوز نتونستن به این مرحله از تجاری سازی برسن. این یعنی ما الان رسما روی سکوی دوم جهان وایسادیم. این دیگه ساختن یه پیچ و مهره نیست دوست من. این یعنی تغییر توازن قدرت توی دنیا. یعنی انحصار 20 ساله آمریکا شکست. اونم توسط بچه‌های جوون ایرانی. دنیا اولش باور نمی‌کرد. اما وقتی سینا توی بیمارستان‌های اندونزی شروع به کار کرد، همه کلاشون رو به احترام برداشتن. این همون غروریه که قیمتش با هیچ دلاری قابل سنجش نیست. میشه گفت که ما با این کار ثابت کردیم که خواستن یه کار فقط با شعار به دست نمیاد. اما صبر کنید. این سکوی دوم تازه شروع ماجراست. یه سوال مهم باقی میمونه. اونم اینه که ته این مسیر کجاست؟ آیا قراره همینجا متوقف بشیم یا برنامه‌های بزرگتری تو راهه؟ الان میخوام تصویری از آینده این کار بهتون نشون بدم که هوش از سرتون میبره. رسیدیم به ایستگاه آخر. اینم از خط تولید که داره بی‌وقفه کار میکنه. دیگه فقط صحبت از اندونزی نیست. الان روسیه و چند تا کشور دیگه هم تو صف مذاکره وایسادن. یادتونه قرار بود تحریم‌ها ما رو متوقف کنن؟ دقیقاً برعکس شد. فشارها باعث شد که خودمون آستین بالا بزنیم و حالا به جای وارد کننده شدیم صادر کننده. رفقا، شاید باور این سطح از پیشرفت سخت باشه. ولی این یه فیلم علمی تخیلی نیست. این یه واقعیت از ایران خودمونه. برای اینکه خیالتون راحت بشه، تمام اسناد، سایت‌های رسمی و منابع معتبر این پروژه رو توی توضیحات همین ویدیو این پایین گذاشتیم. حتما یه سر بزنید و خودتون ببینید تا با اطمینان کامل به این شاهکار افتخار کنید. اگه ضربان قلبت با دیدن این غرور ملی بالا رفت، همین الان اون دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزن و لایک رو هم بکوب تا با این کارت کاری بکنی که الگوریتم این افتخار رو به همه ایرانی‌ها نشون بده. نظرت رو هم حتما برامون بنویس، چون سوخت اصلی ما برای ساختن مستندهای بعدی انرژی شماست. ما تازه اول راهیم و کل داستان ناگفته دیگه از ایران داریم. تا شاهکار بعدی و یه روایت واقعی دیگه از ایران زمین. بدرود.